السلام علیکم دوستا، امید منم که خوب باشین، در هر جای باشین خوشحال باشین. دوستای گل، در عاقل خودداد یک دانه گریج واش شده برای موتورسیکلا. علی آقای سید سخنور ما یه ابتدا مونه بخیر، یعنی عاقل خودداد است. اسم مبارك بك شما لا بر محمد وآل بيت محمد صلوات اللهم صل وعجل فرج محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على ولي العصر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. موبايل شوي بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. يا دیگه گوش نمیشنم. محمد وآل بيت محمد صلوات الله يحسن الله محمد شنو بدك تشوفوا كذلك أول بداية أغا شايفين أغا بس أنا وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطل فليس دونك شيء. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطل فليس دونك شيء. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا
ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. الرحمن الرحيم. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام على أئمة الهادين المهديين. السلام على جميع أنبياء الله ورسله وملائكته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام على علي أمير المؤمنين عليه السلام. السلام على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين. السلام على علي بن الحسين زين العابدين. السلام على محمد بن علي باخر علم النبيين. السلام على جعفر بن محمد الصادق. السلام على موسى بن جعفر الكاظم. السلام على علي بن موسى الرضا. السلام على محمد ابن علي الجواد. السلام على علي بن محمد الهادي. السلام على الحسن بن علي الزكي العسكري. السلام على حجة بن الحسن القائم المهدي. خدا بحق امام مهدی این منزل را کلاران عرض کردم. نیگو مبارک فرما، قدوم بای مرگو عبادت فرما، خیر و برکت همیشگی برای مالکینش عنایت فرما. بر محمد و آل محمد صلوات. مبارک باشد. سلام علیکم ناظرین، انشاءالله که صحتمند باشین. امروز ما موجود هستیم مومن آباد عاقل خدایداد که در اینجا یک افتتاحی تقریب است. افتتاح است از آقای کلان پارکینگ و این صرف پارکینگ نیست بلکه در اینجا مختلف فانکشنز هم میخواد بگیره جور کنه. اگر یک کس برده پارتی داره یا مختلف ایونتس است در زندگی میخواد اینجا اگر برگزار کردی باشه این موجود. البته ایران بگی بلده دوستا که جایی که شما امروز مشاهده منین میگیرین منه کیمرا ضبط کرده شما رو نشان میده. این جای از آقای کلان بوده که مشهور به نام آقای سید کلان میگفته. خود از اینا در قید حیات نیست تا زمانی که آقا جان زنده هم بوده. همیشه کوشش همی بود که بلده مردم کار خیر انجام بده. یک سوشال آدم بود. تمام مسائل این مردم توسط همزی بزرگای از ما حل میشد که یک شی آقای کلان بوده، آتش سخی بوده یا باقی بزرگا بوده. تمام مسائل دست همزینا بود. بسیار مسائل را حل کردن. امروز خودون از ما در قید حیات نیست. خواهش همی بود که برای کسایی که در کو زندگی من آسانیات پیدا کنند. امروز هم بچه از امو سوچ و افکار را گرفته پیش رفته به اینجا یک پارکینگ جور کرده و همین رقم صرف پارکینگ نه بلکه اگر یک ایونت یک کس گرفتنی است میتونه به اینجا بگیرن. دیگه باقی کوشش کنیم که زبانی خودی بچه آقای کلان را گوش کنیم. سید عباس آقا خرزمی موجود است. دیگه زبانی خود از نار گوش کنیم که اونا کدام سوچ را گرفتن این برنامه ریزی را کردن. بند کنید. سه. السلام علیکم برادر و معززین. پارکینگ موتورسایکل پارکینگ که جور کرده مو این سوچ پدر مو بود. مثلا پدر مو میل خواست که این خانه این جوانا که دبله کو است اینا مثلا یک مسئله مسائل که پیش مایا اونا کم شونه و دمی سوچا بود. مرا مو گفت که اگر ما زنده باشم مای دبله میزیکو والا یک رضا حال جورنم کیو برای رضا فنکشن شادی حال یا که شیرین خوری یا که مثلا برثڈے کدام کوئی بھی فنکشن مثلا کرنی باشد وقت قیمت آزان با
مثلا با کرایه ارزان برای غریب و غربا برای بلمزیکو والا هر فنکشن چی باشد هر چیزی باشد انشالله این صرف پارکینگ نیه برای موتورسیکل پارکینگ نیه برای ملا برای هر فنکشن یا هر چیز کی خدا نخواسته یک فاتح خانی یک آدم وش نمیرسه کلان بگیره یا یک آدم وش نمیرسه که کلان آرسی شنو خودی بگیره ریزه شنو خودی ریزه فنکشن که مثلا غریبانه پیشونه این برای امزونا سوچ پدرم بود مثلا ما پیش بردم تا یک هدر رسندم امی قسمه دعا منم برای پدر مادر که شکر الحمدلله اونا سوچ می بوده که مثلا کلی غریب یا کلی مظلوم آدم کارشونه امروز ما حتی الامکان کوشش کرده که مثلا کنی برای امزی غریب غربای بلکو هر حساب کتاب شونه انشالله مو خسته بالکل نارمل کرایه که یعنی یک غریب سے غریب انسان را افورد کنه مو برای ذکر نه که مثلا برای ذکی مو پیدا پناه کنی یا کاروبار کنی نه ای برای ای سوچ پدر مادر بوده که برای غریبای بلکو اینجا او تا چیز جور شونه که مثلا هر حساب چی برای موتورسیکل چی باشد چی برای یک حساب کتاب دیگه چی باشد اونا کسا انجام داده شونه شکریه مهربانی شما جور باشه آقا جان سلامت باشه. یعنی درون پارکینگ است ماشاءالله جایش بسیار کلانه بس ماشاءالله خوب لایتینگ هم کرده چادر